سلام همگی، شاهین هستم. امروز قراره که قسمت چهارم سریال فالکون و وینتر سولجر رو با هم دیگه بررسی بکنیم. ازتون میخوام همین ابتدای کار صفحه یوتیوب من رو سابسکرایب بکنید، زنگوله کنارش هم بزنید که ویدیو جای ساختش رو راحت‌تر بیاید تو صفحه اون رو مشاهده کنید. صفحه اینستاگرامی منم فالو بکنید. قسمت چهارم سریال قسمتی بود که وارد نیمه تاریک خودش شد و اون جنبه‌های کمدیش دیگه ازش حذف شد و توی مسیر اصلی خودش قرار گرفت و تمرکزش رو بیشتر گذاشت روی کاراکترهای غیر اصلی که دور و بر سم و باکی بودن تا اهداف و شخصیت‌های اونا رو عمیق‌تر بررسی کنه و به ما نشون بده. خب هرچی از سریال که میره جلوتر معلوم میشه که شخصیت جان واکر، اون شخصیت تهاجمی و پرخاشگری که داره، بهش نزدیکتر میشه و اینکه علت عصبانیت اون به خاطر این نیستش که نمیتونه با گروه فلگ اسمشر مبارزه کنه یا درگیریشون باشه یا به خاطر کارهایی که اونو انجام میدن. علت اصلی عصبانیتش به خاطر اینه که چون هیچ قدرتی نداره و این نداشتن قدرت باعث این شده که یه ضعف فکری بزرگ پیدا کنه، با اینکه هدف درستی داره و اینکه اون یه هدف جنگجوانه صادقانه‌ای داره که میخواد تو اون مسیر حرکت کنه، ولی این ضعف فکری که اون داره باعث شده که از هدفش دور بشه و تبدیل به یه آدم انتقامجو و پرخاشگر و تهاجمی بشه. خب ما بازتاب شخصیت جان واکر رو میتونیم توی کاراکتر و شخصیت کارلی ببینیم. اونم توی گفتگویی که توی این قسمت با سم داشت به ما نشون داد که اهداف خوبی داره و دنبال یه هدف مشخصیه که بتونه اون حالا کمبودایی که توی جامعه و دنیاشون هست از بین ببره، ولی خب اونم مثل جان توی مسیر اشتباه قرار داره و در راه اشتباه داره کار انجام میده و توانایی های سم توی این قسمت نشون داد که میتونه هنوز از اون قدرت مشاوره بودنش استفاده بکنه، چیزی که از میشه گفتش که قسمت‌های قدیمه که از سینمای مارول پخش شد تا الان هیچی اصلا ما دیگه ندیده بودیم، ولی خود تو این قسمت یه چشمه ازش نشون داد که این نشون میده که کارگردان خیلی خوب تونسته که از کل فضای شخصیتی یه نفر و چیزی که براش تعریف شده اینجا استفاده بکنه. همه اتفاقات جان و کارلی رو توی مسیر همسو نشون میده، البته این نظر که اونا انسان های پیچیده ای هستن توی دنیای پیچیده تر. همیشه توی فیلم ها خوب و شرور کاملا مشخص و واضح هستن، ولی این حرکتی که مالکون اسپلمن سازنده این مجموعه انجام داده واقعا تحسین برانگیز، باعث این شده که داستان یه جاهای گرگومیش بشه و یه سکانس های اسمیم تمام کاراکترها به سمت کارلی هستن و یه طوری داستان پیش میره که به ما نشون بده که کارلی نقش شرور داستان ما، ولی خب این همدردی که کارلی با سم داشت و سپر خونی کاپیتان در سکانس آخر فیلم به ما نشون داد که این قسمت واقعا ارزش بالایی داره و کارگردان تونسته که به خوبی ارزشش رو به بیننده نشون بده. خب ما تو این قسمت با یه چیز دیگه هم مواجه بودیم، این بود که در مورد گروه فلگ اسمشر بیشتر توضیح داد به ما و نشون داد که اونا هم هدفایی که داشتن انجام میدادن، کاری که داشتن انجام میدادن به خاطر چیه، و اینو به ما نشون داد که پاور بروکر یا کارگزار قدرت کسیه که اونا رو تهدید کرده و از اونا سرم فوق سرباز یا همون اول سرباز رو میخواد و اونا رو یه طوری توی فشار قرار داده. خب میریم سراغ این که آیا توی قسمت قبل، آخر قسمت قبل اومد به سریال اضافه شد. حضور آیا همونطور که در مورد صحبت کردیم و حد زدیم به خاطر این بود که زیما پادشاه اونا رو به قتل رسونده و اون اومده به خاطر انتقام و عدالت جویی. البته حضور واکاندا آیا توی این قسمت باعث شد که یه سکانس اکشن فوق العاده ازشون داشته باشیم و یکی بهترین سکانس مبارزه‌ای بود که تا الان توی سریال اتفاق افتاده بود و در کنارش تلنگری به واکر بود که از سروم ابر سرباز استفاده کنه روی خودش و الان اون تمام ویژگی‌هایی که کاپیتان امریکا داشت و داره، یعنی هم سپر رو داره، هم نماده و هم که قدرت هم بهش اضافه شد. حالا باید ببینیم که کسی که تمام قدرت کاپیتان امریکا رو داره آیا با این اهداف و مشغله های فکری و اتفاقاتی که توی ذهنش همش باش درگیره میتونه یه کاراکتر خوب باشه یا نه قراره تبدیل به یه شخصیت شرور و یه جوری نقش مقابل بشه برای کاراکترهای دیگه‌مون.
خب در کنار تمام این درگیری ها و فضای سنگینی که این قسمت داشت، زیمو خیلی قشنگ با بیتوجهی کردن به محیط اطرافش و کاری که داره اتفاق میفته و لغزش ها و موقعیت های ریزی که براش به وجود اومد استفاده که به صورت پنهانی به هدف خودش رسید و اون هدف خودش رو پیش برد. زیمو توی کاپیتان امریکا جنگ داخلی به ما نشون دادش که یه شروریه با هدف های منطقی و خاص و تنها هدفهای خودش رو دنبال میکنه و به کسی دیگه توجه نمیکنه، یعنی هرچی که توی ذهن خودشه توی یه مسیر حرکت میکنه تا به اونو برسه. خب همینطوری که دیدید توی این قسمت سم و باکی نقششون کمرنگتر شده بود و تمرکز بیشتری روی واکر و کالی گوشته بود تا هدفها و شخصیت اونا رو به ما نشون بده و به صورت عمیق‌تری در مورد اونا با ما صحبت بکنه. خب سریال تو این قسمت خودش خیلی تاریک و سنگین بود، فقط دو تا قسمت دیگه مونده، یعنی دو تا مسیر دیگه برای سم و واکی به خاطر اتفاقاتی که تو این قسمت افتاد باعث میشه که توی قسمت‌های آینده درگیری‌های بیشتر داشته باشن و احتمالاً اکشن بیشتری خواهیم دید. خب تا اینجا بررسی سریال تمامش میکنم، سعی کنم زیاد اسپویل نکنم، چیزی ازش لو ندم که چه اتفاقی افتاده و خیلی خلاصه و مفید این قسمت رو براتون تحلیل و بررسیش بکنم. خیلی ممنونم که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردید، متشکرم وقتی که گذاشتی. لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله کانالشو بزنید، صفحه اینستاگرامی منو فالو بکنید. خیلی